به نام خدا محور مهربانی. با عرض سلام و ادب خدمت هنردوستان عزیز، هنرمندان و علاقمندانی که قدم در راه بهتر نوشتن و آموزش خط خوشنویسی، خصوصا خط نستعلیق گذاشتن که خط نستعلیق رو همونطور که میدونید عروس خطوط دنیا لقب دادن. خدای رو شاکرم که این توفیق نصیب این بنده شد که در جلسات گذشته این مسئله مهم و امر آموزش رو در خدمت عزیزان باشم و انتقال تجربه سالهای متمادی گذشته رو داشته باشم. امیدوارم که این دروسی که در گذشته خدمت عزیزان عرض کردیم به خوبی دریافت شده باشه و مقبول طبع دوستان قرار گرفته باشه و از این بابت خرسندم که قدمی در راه آموزش خوشنویسی برداشتم. همونطور که عزیزان به یاد دارن در جلسات گذشته ابتدا حروف الفبای نستعلیق رو عرض کردیم و بعد به اتصالات دو حرفی پرداختیم. اتصالات حروف مختلف رو در قالب دو حرف خدمت عزیزان توضیح دادیم و نوشتیم. این جلسه و جلسات آینده انشالله میپردازیم به اتصالات بیش از دو حرف، سه حرف، چهار حرف، پنج حرف تا دوستان با کلمات و حروف بیش از دو حرف آشنا بشن. ابتدا شروع میکنیم از حرف با در اتصال به نون و دال در کلمه بند. دقت کنن عزیزان، این اتصال با دور انجام میشه و با ضخامت 1/2 قلم. داخل این اتصال یک نقطه کامل قرار میگیره. یعنی همینم امتداد بدیم سمت بالا، کلمه‌ای مثل بنا نوشته میشه. همین بند یا بنا رو به صورت کشیده هم در قسمت نون در اتصال به دال میشه نوشت. کشیده به طول 9 نقطه و با شیب تقریبی 2 نقطه. باز کلمه بیند رو می نویسیم. در فرم کوتاه به این شکل با تمام قلم قسمت رو با 2 دنده جدا میکنیم و دنده سوم به این شکل اتصال به دال پیدا میکنیم. باز همین کلمه رو میشه کشیدش رو به این صورت نوشت که عزیزان ملاحظه میکنم. و عرض 1 نقطه و با ضخامت 1/2. کشیده کوتاه در وسط و اتصال با دور در این قسمت و اتصال به حرف دال. بیند. کلمه بعدی حرف نیک هست. اتصال 3 حرف که حرف آخر رو کاف تشکیل میده. کاف کوتاه رو اینجا تحریر میکنه.
حرف بعدی اتصال نون به یا و میم در کلمه نیم. باز اتصالی داریم از با و یا و نون در کلمه بین. بذارید دقت کنن اینجا با تمام قلمه همون بایی که همیشه می نوشتیم در اینجا قلم توقف میکنه و به یک ین وصل میشه. یک نقطه و بعد چرخش باز کشیده در وسط به این شکل و با 2/3 قلم به نازکی به پشت سر میم وصل میشه. کلمه یتیم. حرف بعدی اتصال نون به ف و قاف در کلمه نقد. باز اتصال نون حرف فا و تا. در کلمه نفت. اتصال حرف با به سا و الف. در کلمه انصار. همون شیوه 30 درجه. باز اتصال صاد نون به صاد. به این حالت. در کلمه به صبا. همون شیب با زاویه 30 درجه کشیده کوتاه 4 تا 7 نقطه. اتصال حرف با به سین دنده‌دار. در کلمه پشتی. که کشیدهش رو هم دقت کن عزیزان به این شکل میشه نوشت.
یک نقطه فضا و از 2/3 با دور سمت پایین کشیده چیزی حدود 6 تا 8 نقطه انجام میشه با شیب تقریبی 2 الی 3 نقطه. کلمه بعدی اتصال با به عین هست در همون کلمه بعد. که فرم کشیده رو به این صورت هم میتونیم ما با رو بنویسیم. حرف بعدی کلمه تغییر یا تغییر با یه دنده فاصله. تغییر و بعد تغییر. در شکل کوتاه و بدون کشیده که ما این رو به صورت کشیده هم به این صورت می نویسیم. قدری بالا میاد و به یک راه شمشیری و بلند وصل میشه. زاویه حرکتی همون 30 درجه، طول تقریبا 7 الی 9 نقطه است. تغییر و تغییر. حرف بعدی کلمه تبیین 4 حرفی با کشیده کوتاه 6 تا 8 نقطه‌ای در وسط و زاویه 30 درجه. در اتصال به حرف نون. کلمه بعدی اتصال حرف با به صاد در کلمه بصیر. اتصال با به صاد رو به همین شکل هم می شود نوشت. اینجا حرف بصر رو تحریر میکنیم. کلمه نظام، کلمه بعدی که میبینن عزیزان. آخرین حرفی که خدمت عزیزان می نویسیم کلمه نصیحت هست. بیش از 3 حرف نون رو به این صورت هم میشه نوشت.
در آخر حرف تا. دقت کنید عزیزان، شیب کلی حرکتی همون زاویه 30 درجه است. خب عزیزان خسته نباشند. همونطور که دیدید نگارش حروف بیش از 2 حرفی در قالب کلمات 3 حرفی و 4 حرفی و 5 حرفی رو خدمت عزیزان تحریر کردیم. به راحتی اتصالات رو اگر آگاهی داشته باشیم می توانیم در کلمات به کار ببریم و با قطع دقت و توجه و تمرین موفق میشیم که به راحتی و روانی و سهولت این حروف رو که خط نستعلیق فارسی هست به زیبایی بنویسیم.
انشاءالله توفیق نصیب ما و شما بشه که در جلسات آینده کلمات بیشتری رو در قالب حروف مختلف عرض کنیم و بنویسیم و عزیزان هم پس از دیدن موفق به تمرین بشن. تا برنامه آینده و جلسه دیگر، خدا یار و نگهدارتون.